سلام عزیزای دل، به کانال فال راز شب خوش اومدید. همین الان نیت کن، یه نیت قشنگ از ته دلت انجام بده برای اینکه بدونیم چه اتفاقی تا 7 روز آینده برات میفته. اتفاقات 7 روز آینده تو میخوام بهت بگم. اگه آماده ای لایک بزن برای اینکه با من همسو بشی و هم انرژی بشی و حتما کد کیهانی 888 یا 3 تا 8 رو برام تو کامنت ها بنویس، چون درهای نعمت و شانس به رود باز میشه. سابسکرایب یادت نره عزیز تا انرژی این فال بهت برسه. خب عزیزان، شما نیت داشته باشید. من 2 دسته کارت دارم، یکی کارت تاروت، یکی هم کارت های اوراکل کاتینا. از هر کدوم میچشم بعد براتون تفسیر میکنم. شما نیت کنید. خب عزیزان، کارت های تاروتی که براتون کشیدم بیاد به شما میگه که تا 7 روز آینده یه پیشنهاد تازه، یه شروع کوچیک اما خیلی مهم داری. یه جرقه داره برات زده میشه که این باعث میشه که پیشرفت بکنی و تو کارت موفق بشی و چیزهای جدید یاد بگیری و از یه جایی تو زندگیت یه اتفاق میفته که اصلا فکرشو نمی کنی که اینقدر بهت کمک کنه. این کارت بهت میگه که تو خیلی قراره چیزهای جدید یاد بگیری، پیشنهاد کاری خوبی قراره بگیری، چون تو رو میشناسن و قبولت دارن و ازت میخوان که استفاده توی کارشون ازت استفاده بکنن. حتما بهت سعی میزنن. ببین عزیز، الان موقعیت پیشرفت رو خیلی داری. فقط باید خیلی هوشمندانه برخورد کنی. از موقعیت هایی که داری
استفاده کنی. ببین کارت کیمیاگر میاد به تو میگه که تو خیلی قدرت داری که مس رو تبدیل به طلا بکنی. یعنی تخصصی داری که میتونی باهاش این کارا رو انجام بدی. پس ازش استفاده کن. موقعیت‌های خوبی داری. با زیرکی خیلی قشنگ کنترل کارتو بگی دستت. اصلا کم نیار چون تو متخصصی و تخصص اصلا قیمت نداره. واقعا میتونی که پیشرفت بکنی. فقط باید از فرصت‌هایی که برات پیش میاد استفاده کنی. و خیلی ها هستن با توجه به کارت قبلی میتونیم بگیم خیلی ها هستن که بخوان از تو استفاده بکنن برای کارشون. خیلی خوب اومد. یه دونه کارت داره تاروت که در مورد دیدار و دیدار یه دوست قدیمی یا عشقه. میتونیم بگیم که اسمش کارت 6 جامه. ببین این کارت میاد بهت میگه که قراره که یه گذشته‌ای داشتی، یه شخصی از زندگیت رفته و قراره که تا 6 وعده دیگه دیدار باش داشته باشی. 6 روز، 6 هفته، حالا 6 ماه نمیگم دیگه خیلی میشه. چون ما 7 روزه میگیم. تا 6 روز دیگه این خبرایی ازش میشه با تماس میگیره و خیلی دوست داره که باهات دوباره ارتباط بزنه و یا شاید یه دوست قدیمی داری باهاش میری بیرون و خیلی بهت خوش میگذره تو این هفته و خیلی روز خوبی باهاش داری و هر لحظه که باهاشی یه حس خیلی خوب و نوستالژی داری. دوست قدیمی خیلی خوبه. هر از گاهی آدم دوستشو ببینه یاد گذشته بیفته خیلی خوبه. بعضی دوستی ها شاید مثلا 1 سال 2 سال حتی نبینیش ولی هر لحظه ببینیش عین روز اولی و این دوستی که داری که میخوای ببینی همین حالته. انگار که عین روز اول قراره باهاش ارتباط داشته باشی و بخندی و خوش باشی. ببین عزیز تو این هفته البته اول به تو بگم که این فال اصلا زمان نداره. یعنی هر موقع این فالا ببینی برای تا 7 روز حساب کن. یعنی هر لحظه ببینی این فال برای توه. خب ببین شما یه قدرت حس شیشم قوی داری. میگه که از حس شیشمت استفاده کن. راهنمایی بگیر. به حس درونی توجه کن. سرسری نگیرش. خیلی جاها خیلی بهت کمک میکنه. مثلا میگه که این کار رو نکن. گوش نمیدی. میره انجام میگه ای وای چرا انجام دادم. این حالتی حس شیشمت خیلی بهت کمک میکنه. ازش استفاده کن. بهش اعتماد کن. این کارت این کارت به تو میگه که تو باید به حس شیشمت توجه کنی و قبولش کنی. حس شیشمت رو قبول کن. این خیلی خوبه ها. حس شیشم خیلی خوبه. ببین یه دونه کارتی هست که میگه که به نظر تو یک کارت وحشتناک باید باشه. اما ببین همیشه وقتی یه چیزی تموم میشه خودتو ناراحت نکن. این کارت برجه. برج حالتیه که همه چی خراب شده و همه چی به هم ریخته و خیال میکنی که تموم شده. در صورتی که ببین خدا فرشتگان خواستن یا انسان‌های از زندگیت خارج بشن یا آدم خوب بیاد تو زندگیت. اصلا اصرار نکن که با یه نفری که برات مضر بمونی. ببین بهت خیانت کرده. اون اشخاصی میگم که طرفشون خیانت اینا کرده. خوبا رو نمیگم و خوبا که دیگه الان اونو بستش و جدایی. الان بر اونایی دارم میگم که رابطه‌ای دارن که طرفشون بهشون خیانت کرده، اذیتشون کرده، رفته. باید یه جایی با خودت کنار بیای، یه جا تمومش کن.
این رابطه سمی رو برای خود تموم کن. هیچ وقت از تموم شدن چیزی ناراحت نشو، چون این پایه هایی که میریزه، این برج که میریزه، قراره تو یه دونه آسمون خراش بسازی. اصلا تو حالت برج نمون، برو بالا. قراره که یه خبر غیر منتظرم بگیری. شاید یه شخص خیلی در موردت کنجکاوه، خیلی تو مجازی چکت میکنه و خیلی زیر نظرت داره و خیلی دوست داره که به نزدیک بشه. یه شخص خیلی پیگیرته و شاید از کسیه که از گذشتته یا کسی که ازش جدا شدی الان داره هی پیگیری تو میکنه. خیلی درگیرته این شخص و قراره که یه خبری ازش بشه، یه پیام غیر منتظری بهت بده. ببین عزیز، توی تاروت وقتی که آس میاد یعنی که کلا شروعه. وقتی که آس چوب دست، ببین چوب دست چیزایی که هستش در مورد کار و پول و بیشتر کاره دیگه، در مورد اینات با صحبت میکنه. اومده آس چوب دست برات اومده، یعنی که آس که کلا تو پاسور دی آس بیاد یعنی خیلی خوب دیگه. اینجا خیلی خوبه. قراره یه پروژه و یه رابطه جدید داشته باشی، خیلی برات خوبه. از گذشته رها میشی و یه رابطه خیلی عالی قراره برات پیش بیاد. پس چی شد؟ نسبت به کارتای قبلی گفتش که از گذشته قفلی نزن، گذشته رو فراموش کن. اگه طرف اذیتت کرده، اونی که خوبه با اونا کار ندارم، چون فال عمومی دیگه، بالاخره یه کسایی هستن که خیلی طرفشون خوبه، با اونا کار ندارم. یه سری هستن که طرفشون خیلی اذیت کرده، پس از اون جدا بشو، چون قرار یک شروع جدید با یه آدم خاص و خوب و فداکار و خرج‌کن داری. از این فرصت استفاده کن. در مورد کارت هم یه پروژه، یه ایده جدید، یه رابطه جدید قراره انجام بشی، چون تو تخصص داری. خیلی ها دوست دارن که با تو یه شروع کاری داشته باشن. از هر لحاظ کارتات خیلی خوب اومد، چون خودت هم خواستی. اگه کارتا بد بیاد من میگم کارتا خیلی خوب اومده. ببین یه قراره یه خانوم دلسوز بهت کمک کنه و بهت یه پول خوبی بهت برسونه. حالا این شخص نمیدونم کیه، خواهر، مادر، همسر، یه خانوم مهربون، خانوم پولدار قراره خیلی بهت کمک کنه و قراره یه ثبات خوبی تو زندگی برات به وجود بیاره. و شاید هم خودت اگه خانومی، خودت قراره یه پول خوبی با توجه به تخصصی که داری به دست بیاری و پیشرفت مالی و آرامش مالی داشته باشی. ولی اگه آقایون هستید، یه شخص خانومی قراره خیلی بهت کمک کنه و خیلی اینه یه پول ترقی شده برات که بری جلو و اینم خیلی خوب اومد. ببین یه کارتی هستش که توی تاروت 9 شمشیر، حالت استرس و اضطراب و ایناست. یعنی که میگه که خیلی نگرانی، خیلی اعصابت خورده. میگه ذهنتو آزاد کن، انقدر به خودت سخت نگیر. حتما نباید 100 باشی، خودتو 50 در نظر بگیر. اینقدر توقع بالا از خودت نگیر که اذیت بشی. ببین همه دارن تلاش میکنن، تو هم تلاش میکنی. همه، هر کی تلاش کرده جوابشو گرفته، ولی اینقدر به خودت فشار نیار. یکم به خودت استراحت بده، گردش برو. از کسی که آزارت داره اینجا هم هست، به خاطر کسی که آزارت داده در از نظر عاطفی خیلی داری کابوس و استرس میکشی. شبا به خاطرش استرس داری، اعصابتو خورد کرده. ازش دوری کن، بهتره دوری کنی، به دردت نمیخوره این شخص. و
فکرتو رها کن، چون قراره یه شخص خیلی عالی بیاد تو زندگیت. به شرطی که آنتنتو آزاد کنی از اون قبلی که آزارت داده و بری جلو، بری یه آدم خوب پیدا کنی و زندگی آینده‌تو با اون بسازی. پس چی شد؟ از استرس دوری کن، کارایی بکن که استرستو کم کنه و پیاده روی کن، با دوستات بگرد. همون دوستای قدیمی افتاده بود، با دوستای قدیمی برو بیرون، یه کافه برید قشنگ حرف بزنید، خاطراتتون تعریف کنید. غذای مورد علاقتو بگو برات بپزن یا خودت بپز. همینجوری این کارا رو بکن، بذار استرست کم بشه. اگه خیلی استرست زیاده برو پیش دکتر روانشناس، بذار کمکت کنه که این مشکلت حل بشه، چون استرس هم پیر میکنه، هم موها رو سفید میکنه و باعث اذیتت میشه. بهتره که از یکی کمک بگیری که این روزهایی که طرفت اذیتت کرده یا مشکلی داشتی تو خانواده برات حل بشه زودتر. این کارت هم میگه که هم نگران آینده‌ای، هم از گذشتت آزارت میده. اینا رو تمومش کن، تو حال زندگی کن. خب عزیزان، ببین یه کارتی هستش که قراره یه شخصی، پاپ اعظم، ببین قراره یه شخصی خیلی بیاد تو زندگیت و کمک کنه و خیلی مشورت‌های خوبی بهت میده و قراره که یه رشد روحی با این شخص داشته باشی. این شخص خیلی راهنمایی خوبی بهت میکنه، به حرفاش گوش بده. یه جلسه میذاره یا با هم دیگه جمع میشید و حرفاشو قشنگ گوش بده و عمیق درکش کن که چی بهت میگه. از حرفاش حتی نوت بردار. این قراره خیلی کمکت کنه. این هفته باش برخورد داری. خب عزیزان، این تاروت بود و حالا من کارتای کاتینا 2 تا ورق کشیدم، چون محدودم اینجا الان کارتا خوب نمیفته. 2 تا براتون کشیدم. ببین کارت حرف و کارت خلیفه. ببین کارت حرف میاد بهت میگه که قراره یه صحبت مهمی داشته باشه، یه پیام خوب. یه مدتی از یکی خبر نداشتی، قراره یه خبری ازش بیاد و یه گفتگوی تعیین کننده توی این هفته داری و اینم خیلی خوب اومد و قراره یه پیام و زنگی از گذشتت داشته باشی که خیلی دوستش داشتی و رفته و منتظری که برگرده. انشالله که برمیگرده. اگه آدم خوبیه قبولش کن، اگه که همو خیانت کرده اینا باز ببین چه جوریه. اگه باز اذیتت میکنه ولش کن، اگه باز آدم خوبیه باز یه وقتی بهش بده که برات جبران کنه. از نظر کاری هم یه پیام و کار و پیشنهاد کاری هم داریم. کارت خلیفه هم میاد بهت میگه که قراره یه مرد با نفوذی تو کارا بهت کمک کنه، مثل پدر، مدیرت و یه آشنای جدید. قراره که خیلی قدم‌های خوبی برات برداره و این خیلی خوبه. خب جمع‌بندی که میتونم برات بکنم اینه که هفته پر از تغییر داری. به نشونه‌ها نگاه کن. تصمیمای بزرگ قراره بگیری و وقتشه که تصمیم نهایی از نظر عاطفی بگیری. اگه قراره تمومش کن. اگه خوب ادامه بده. با خود 2 تا 4 تا کن. ببین که چجوریه برات. میتونه ادامه بده یا نه. قراره یه فصل جدیدی، چون قراره یه فصل جدیدی تو زندگیت به وجود بیاد. اگه خوب نیست بذار کنار. قراره یه شخص خوب بیاد زندگی. اگه خوبه که ادامه بده و مشکلی پیش نمیاد.
اگه انسان خوبیه مشکلی نیست. من برای اونا میگم که اذیت شدم. خب عزیزان، ازت میخوام که برای حمایت از من لایک کنید، کامنت بذارید، نظرتون رو به من بگید که آیا فالا رو دوست دارید یا نه. بعضا بخواید که بگید که چه فالی براتون بگیرم و بذارم، چه مدل دوست دارید. خیلی خوشحال میشم که بهم بگید. کد کیهانی 3 تا 8 هم که یادتون باشه 888 اونم تو کامنت بذارید. این ویدیو رو هم بفرست به دوستت که تو این هفته میخواد ببینه چه خبره، چون اون دوستی که حس میکنی باید بشنوه، چون تو حس شیشمت قویه. بفرست به اون دوستت که منتظر خبره. تا فال بعدی، الهی که عشق، نور و خبرهای خوب تو زندگیت باشه. فعلا عزیزان، خدا نگهدار.